بابا خودتون به هم گفته بودین هر وقت از یکی خوشم اومد دستشو بگیرم و بیارم جلوتون. دنیا में क्या बाकी रहा. آقا من میخوام با هوری ازدواج کنم. برو با اون لحن سنتیت بهش بگو که بگو فکر اون پسره رو از سرش بیرون. جمال پدرم قهرمانمو نابود کرد. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.